در بندر عباس قبل از انقلاب من یاد دارم یک زنی رفته بود سینه هاشو بریده بود، دکتر موهاش هم چه کوتاه کرده بود، سینه هاش بریده بود، عمل جراحی که خودش شبیه مرد بکنه. تو نگاه کن چی میشه. یکی از درجه دارای نیروی دریایی خودمون برای دوری رفتن به ایتالیا، دوست من بلوچه، سال گذشته تعریف میکرد، میگو رفتیم به روم ایتالیا برای یک دوره. در روم که رفتیم در خیابان میرفتیم، نزدیک 10 تا 20 تا جوان خوشگل، دختر خوشگل تو خیابان روبروی ما می آمدن. اصلا دخترها چهرهشون مثل ماه بود، آدم خجالت میکشید از زیباییشون بهشون نگاه بکنه. ما همینجور دهانمون باز مات و مبهوت ایستاده بودیم که این 20 تا 25 تا عجیب یک رنگ خیلی زیبارو بودن. بعد یه نفر از دوستان دید که من تعجب میکنم، به من گفت که خیلی مات شدی، از این دخترها تعجب میکنی؟ گفتم بله من تعجب میکنم از این دخترها که چقدر زیبارو هستن. بعد گفت اگر یه چیز بهت بگم شاید سکته هم بکنید، 100 برابر تعجب بکنید، اینها دختر نیستن، اینها پسرن. این 20 نفری که داری میبینید اینطوری مثل دخترن، اینها پسرن که خودشونو به شکل دختر در آوردن، شذوذ جنسی دارن، تخنث دارن، از درون شکست خوردن. میگه وقتی این به من گفت من همونجا مات شدم که چطوری جنس مرد اینقدر پست باشه که اینطوری خودشو، اون خشونتش. تو باور میکنی که بعضی از پسرها امروز نه تنها سیبیل و ریششون میتراشن، جای خودش ابروشون هم بند میزنن، ابروشون. بعضی از جوانها حتی موی پاشون هم چه پماد میزنن که یک سری مواد هست میزنن که موی پا و مردانگیشون رو برطرف بکنن. تعجب میکنه آدم که چطوری اینها مردن، اینطوری مردانگیشونو. و بعضی دخترها هم اصلا خودشونو به شکل پسر در آوردن. هر دو تا جنس لعنت شدن و بر اونها نفرین شده. مرد باید مرد باشه و زن باید زن باشه. جنس اون طوری دیگره، جنس مرد طوری دیگره. خیلی زشت مرد طلا دستش بکنه، طلا گردنش بکنه. خیلی از جوانای ما گردنش طلا کرده، یقه‌شو باز کرده که چه گردنش کرده؟ صلیب، داس و تبر گردنش کرده. تو صف نماز هم ایستاده مسکین، یقه‌ش باز، طلا گردنش، صلیب هم گردنشه، دست رو سینه هم گذاشته نماز میخونه، صلیب هم تو گردنشه. بابا اینا نمیفهمن، یادشون بدی، گناه دارن. اگر یادشون ندید تو گناهکاری. اگر میفهمید با همون صلیبش تو صف نماز نمی ایستاد. ولی کسی نیست که بهشون بگه.